به خاطر ازی که ضرورت یک انسان به عقیده بلندتر از ضرورت یک انسان به اکسیژن است. دمی اتاق اگر اکسیژن 5 دقیقه نباشه ما شما کل ما هلاک میشیم، از بین میریم. علما میگن که از اکسیژن هم کرده که دمی اتاق عقیده مهمتر است. چرا اگر اکسیژن برداشته شد میمریم، مردیم، به قبر میریم، از قبر میبریم ما را به پل، به میدان حشر. وقتی که عقیده درست داشتیم، القارعه ما القارعه وما ادراك ما القارعه يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. کسی که دفتر اعمالش ثقیل بود و دفتر اعمال کی ثقیل می باشه؟ از کسی که لا اله الا الله با معنا و مفهومش در ترازویش باشه. کسی که لا اله الا الله هم معتقد است، نه که به زبان میگن، در زبانت حمدگو یا در دلت پیدا سنم ای بباطن کافر و ظاهر مسلمانی چیست؟ کلمات تو بخوانی که لا نیست، اله هیچ کسی که ذاتش عبادت شود و قانونش تطبیق شود الا الله، بغیر از الله. اتمانای کلمه در ترازوی میزانت باشه که بگویی که من بغیر از قانون الله و بغیر از عبادت الله همه را نفی میکنم، فقط قانون و عبادت مخصوص خالق است. این کلمه که با اما تا عقیده در ترازویت مانده شود باسی گرنگ میشه. از این خاطر علما چی میگن؟ میگن حاجت و ضرورت به عقیده حتی از اکسیژن برای یک انسان مهمتر است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. برادرای محترم، خواهرای عزیزی که در ایتالار دیگه هستن میشنن صدای ما را، درس سوم ما در کورس عقیده عنوانش است منزلت عقیده در قرآن عظیم الشان و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. طبعا وقتی که انسان یک علم میخوانه، در یک حلقه درس اشتراک میکنه، در یک مکتب میره یا در پانتون میره، قبل از اینکه درس خود اونجا شروع کنه پیش خود تخمین میکنه که امی رشته را که من میخوانم چی ارزش داره، این خوب رشته است یا رشته دیگه را انتخاب بکنم. پس مطابق اینمی فهم خودش هر چیزی که برش بسیار عالی جلوه کرد، خوب جلوه کرد، باز میره امور رشته را انتخاب میکنه. کسی را طب خوشش میاد، یا کسی دیگه میگه نه والا مرا طب خوشم نمیاد، انجینیری خوشم میاد، یا کسی میگه نه والا مرا ژورنالیسم خوشم میاد، خوب چیز است. و به این شکل هر کس رشته ها را انتخاب میکنه و میگه که مثلا در جامعه این قدر ارزش داره، به خاطر ارزشش ما این اختیار کردیم. ایناله ما و شما عقیده توحید میخوانیم، عقیده در قرآن و سنت میخوانیم. این چی شرف داره و کسایی که در این حلقه درس اشتراک میکنن فرق از اینا با دیگر کسایی که دیگر رشته ها را میخوانن و یا کسایی که دیگر چیزا را میخوانن این را نمیخوانن. چی فرق داره؟ علما میگن که همیشه شرف علم از شرف معلوم میشه. چی مانا؟ مثلا هر علم یک معلومات داره. طب معلوماتش درباره وجود انسان است. مثلا انجینری معلوماتی که برای ما میده در قسمت ساختمانی و سیول و برق و این گپا برای ما معلومات میده. ایناله هر علم
منزلتش که چقدر عالی است، رتبهش بلند است یا پایین است، اول نمره است، دوم است، سوم است، چهارم است، این کلش از چی معلوم میشه؟ شرف علم نظر به معلوماتی که در او علم میگیریم چی معلومات میده، شرف از او معلوم میشه. علما میگن که میفهمید که در عقیده قرآن و سنت معلوماتش چی هست؟ معلوماتش ذات خالق است، صفات خالق است، افعال خالق است، اسماء خالق است، عبادت خالق است. پس از این خاطر تمام علما متفق علیه به این نظر هستند که بهترین علوم علم عقیده در قرآن و سنت است و با عزت ترین شاگرد و با عزت ترین حلقه درسی حلقه عقیده در قرآن و سنت است. الله سبحانه و تعالی عزت نصیب ما و شما بکنه، قبول بکنه که با این عزت از دنیا بریم. چرا این قدر با عزت است؟ اگر انجینیر نبودی در دوزخ نمیری، اگر دکتر نبودی در دوزخ نمیری، اگر دیگه علوم یاد نداشته باشی، حتی فقه هم اگر یاد نداشته باشی، بازم یک گزاره میشه. لکن اگر کس عقیدهش خراب بود، کل دنیا را عبادتش بگیره، شیطان باره. شیطان بیچاره چی مشکل داشت؟ عقیدهش خراب بود، عبادتش بسیار زیاد بود. یعنی ببینین بسیاری کسا خدا فریب میتن، میگه والا من زیاد عبادت میکنم، ما والا ترک دنیا کردیم، ما والا لباس خوب نمیپوشم، ما والا میخوایم که یک تکر در روحانیت داخل شوم، در صف ملائکه داخل شوم. برش بگوییم که برادر عزیز، همین چیزایی که تو میکردی، همین کارا را شیطان میکرد، ابلیس میکرد. عبادت کرد، طاعت کرد، در روحانیت بسیار خدا داخل ساخت و بالاخره در صف ملائکه قرار گرفت. لکن روزی که امتحان آمد، انسان با عقیده بر انسان عادت میبخشه. عادت با کی؟ با خالق. چندین درس ما امیر براتون گفتیم که وقتی کسی عقیده را خوان، جرأت نمیکنه که در مقابل خالق متعال یک کلمه هم بیهوده بگوید. در مقابل ملائکه یک کلمه غیر مؤدبانه استعمال بکنه. امروز چقدر همین موسفیدا در بین مجالس ما شیشتیم یک کسی که بسیار ادعای اخلاق و مسلمانی میکنه، میگه یک مثل میگن که اگر علما خیرات کنن، باز یک ملائکه در آسمان دول میزنه. همین ضرب المثل بسیار در افغانستان مروج است، ما از خود که میشونیم. در اینمی جمله که در افغانستان استعمال میشه که اگر ملا صاحب خیرات کنه، یک ملائکه در آسمان از دول میزنه، دایی دو بی‌ادبی است که اردوش سبب کفر میشه. دو کفر است دایی. یک کفرشی است که ملائکه‌ای که معصوم است. دول، شما کتابای فقه را بخوانید، ما در فقه خواندیم در مذاهب چارگانه، حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی. علما میگن که امی دول و سرنه و طبله و توله یا وسایل فسق است، خرید فروشش حرام است. یکی تو موسیقی میزنه ورا خب میگن که خب حرام است، لکن خود وسیله موسیقی را میگن وسایل موسیقی که است وسایل فسق است. فقها میگن بناهن میگه این مثل شراب واره، خرید و فروشش حرام است. مسلمان حق نداره طبله بخره، مسلمان حق نداره جاز بخره، مسلمان حق نداره مثلا هارمونیا بخره، مسلمان حق نداره این وسایل بخره. چرا میگن این وسایل فسق است؟ خب ما گپ سر از اون موسیقی هدف ما نیست. چطور و کسی که میگه آوازخوانی میکنه و موسیقی میکنه، این در جمله فاسقا حساب میکنن، فاسق است.
حکمش فاسق است، به شرطی که حلال نگوید. اگه باز حلال گفت کافر میشه. و در حالی که ما یک کار فاسقانه را بگیریم به یک ملائکه نسبت بدیم و او معصوم است در قرآن، چرا این کار میکنن؟ این کلمه کفر از زبان کی خارج میشه؟ از زبان کسی که در حلقه درس عقیده، در کورس عقیده اشتراک نکرده دیگه. شاید بسیاری مسائل خوانده، تمام روز شعر خوانده، تمام روز ذکر کرده، تمام روز نماز خوانده، تمام روز مصروف از دیگه بوده، لکن از عقیده بیخبر است که عصمت یک ملائکه تقاضای زیر میکنه که ما مجرد که نامش را یاد میکنیم بگوییم که جبریل علیه السلام، میکائیل علیه السلام، اسرافیل علیه السلام، ملک الموت. حتی علمای عقیده میگه برای ملک الموت در قرآن و سنت کلمه اسرائیل استعمال نشده، شما همین کلمه را حق ندارین استعمال کنید. این بیادبی هست در مقابلش. در عبارت کفر دومیش چی است؟ او کفر دومیش است که علمای اسلام که در جمله شعائر اسلام و من یعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب، در قرآن میگه که هر کسی که شعائر اسلام، مکه شعائر اسلام است، مدینه سعی ان الصفا والمروه من شعائر الله. چرا ما تو صفا را ببین، در بین کوه ها خودترین کوچکترین کوه صفا هست، بسیار خودترک است، لکن الله برش عظمت داده، ما برش احترام میکنیم. با کوه آسمایی در قصهش نیستم، اما با کوه صفا بسیار مردم عزت میکنن. ایناله کوه پامیر بلندترین کوه هست، ما شما برش کدام احترام خاصی نداریم، این یک کوه هست، اما احترام خاصی به چی داریم؟ به کوه صفا و به مروه داریم. چرا؟ شاعر الله هست. علمای اسلام که قرآن عظیم شان و سنت رسول الله صلی الله علیه و آله برای مردم میرسانند، یا دیگه علما میگن که اینا هم از جمله شعائر اسلام هستند. اینا کسی که قرآن و سنت تدریس میکنن یا را توهین میکنن، تحقیر میکنن، که یا این قدر کسی که خوانده بخیل میباشه که در زندگی خود صدقه نمیده. همین جمله را کی استعمال میکنه؟ همین جرأت بر از کی داده؟ چرا ما همین جرأت نداریم؟ به خاطر از این ما این جرأت نداریم که وقتی عقیده را خواندیم بسیاری از جرأت ها را از پیش ما میگیره. یک نفر چند هفته پیش اگر فکرتان باشه اینجا آمد گفت درباره صفات خالق چی نظر داریم؟ گفتم مثلا الرحمن و علی العرش استوا، رحمان بر عرش استوا نمود. گفتم خلاص استوا معلوم است، معنایش هم معلوم است، کیفیتش هم من نمیفهمم. با کم گرفته چرا نمیفهمی؟ چرا نمیفهمی؟ به خاطر از که علم عقیده بر من میگه که کیفیت افعال خالق ما نمیفهمیم. خالق چه قسم استوا میکنه، استاد میشه، چه قسم مثلا خالق مثلا قدمش چه قسم است، وجه خالق چه قسم است، ید خالق، دست خالق چه قسم است. ما میفهمیم که عقیده داریم، لکن کیفیتش ما نمیفهمیم. اگر بگوییم این قسم است یا این قسم است تشبیه میشه و در قرآن گفته لیس کمثله شیء. پس ما مجبور هستیم وقتی که در کیفیت رسیدیم بگیم که کیفیت نمیفهمم. همین نمیفهمم یک ادب است در مقابل خالق متعال. ما کیفیت صفات خالقه و افعال خالقه، چون من مخلوق هستم نمیفهمم. کلمه نمیفهمم بسیاری کسا یاد ندارن، همین ادب نمیفهمم یاد ندارن. و در عقیده یکی از آداب در مقابل افعال خالق و ذات خالق و صفات خالق چی است؟ که کیفیت شما نمیفهمم. این نمیفهمم ادب است. او کسی که میگه نه من میخوایم که بفهمم به ادب است. پس برازو میگیم خلاص دیگه، تو که میخوای بفهمی کارت، لکن ما نمیفهمیم. چرا؟ به خاطر که گفته لیس کمثله شیء، مثل الله هیچ چیز نیست. پس تو تسلیم شو، بگو ما به اینمی صفت در قرآن آمده، اینمی صفت در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم آمده، ما به می صفت باور دارم، ایمان دارم، لکن کیفیت از این صفت من نمیفهمم. امین نمیفهمم ادب است در
شناخت خالق. امی ادب از کجا یاد میگیریم؟ از خواندن عقیده در قرآن و سنت. از این خاطر وقتی که اینی ادب داشتی، از این خاطر علم عقیده تو را عزت میده. تو شاگرد با عزت هستی از تمام شاگردای دیگه کرده. دیگه ما بد نمیگیم که مثلا طب خوب علم است، انجینری بسیار خوب علم است، ژورنالیسم بسیار خوب علم است، علوم اجتماعی، ساینس، ریاضی، زراعت، لکن علم عقیده اشرف و اعظم و بزرگترین علوم است و شاگرد از این پیش الله عزتش زیاد است. چرا اینجا تو را ادب تعامل با خالق یاد میده. ادب معامله چه قسم با نام ملائکه را چه قسم بگیری، با پیغمبر چه قسم برخورد بکنی. امروز در افغانستان متاسفانه بسیاری حالات است، ما میگیم با ترس میگیم، بسیاری دوستا خفه میشن. چطور یک نفر میخیزه قصه سنگ تراش میکنه یا چوپان میکنه در شیر و یک پیغمبر، تصور بکنین پیغمبری که با الله به او سخن گفته، با الله سخن گفته. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. موسی علیه السلام کلیم الله است. در این شعر میگه که سنگ تراش العیاذ بالله برای خالق متعال نان تیار کرد، پلو تیار کرد، یک ماه کار کرد. ببین اگر این ادب با خالق بفهمه، این نان خوردن، این او خوردن، این خواب کردن، این چیزا که است که ما را خو گرفته، ما را خو میبره. من نان میخورم، من گشنه هستم، یارم من به خاطر ازی میکنم که من یک مخلوق هستم، عاجز هستم. بدون خوردن زندگی کردن نمیتونم، بدون نوشیدن زندگی کردن نمیتونم، بدون اکسیژن زندگی کردن نمیتونم، تنفس میکنم، بدون خواب نرمال زندگی کردن نمیتونم. پس کلش دلایل عاجزی من مخلوق است. چطور یاره به خالق متعال نسبت بدیم؟ ادب با خالق تقاضای زیر میکنه که نباید این چیزا را به خالق نسبت بدیم. پس اینال عزت از این علم دهی است که تو عزت خالق میفهمی ولله العزه ولرسوله. پیغمبرها با عزت است. در قصه موسی علیه السلام، موسی آمد، کلیم الله، پیغمبر اولوالعزم، شخصیت معصوم، میای خانه مردکه را چپه میکنه. تصور کنید ما در راه میرم، یک کس بر تو بگه والا در راه میرفتیم، یک سنگ تراش یک خانگک جور کرده بود اونجا، استادایی تیر شده، می خیمه از این چپه کرد. چنین ضرورت داشت که خانه یک کس را برای چپه بکنه و دل از او که باسای کرد که در سر استادایی یک لنگی سفید است و این مثلا لباسای یک عالم پوشیده، باز دل از اون نفر از اسلام سیاه شد. شما میگین والا استاد دایی بسیار اشتباه کرد، بسیار غلطی کرد. عین اینمی بی عقلی ها و اشتباهات به یک پیغمبر اولوالعزم در اشعار چی میشه؟ نسبت داده میشه. همین نسبت کی میته؟ یک کسی که عقیده را خوانده؟ نه. اگر از عظمت پیغمبر، ای که اولوالعزم است، ای که پیغمبر است معصوم، گناه کبیره چی که صغیره نمیکنه، ای خود کبیره شد که تو خانه مردم چپه کو. ای خود کبیره شد که دل یک انسان از اسلام سیاه کو. کی را نسبت میده؟ آدم است که یک روز در حلقه درس عقیده نشسته که بفهمه که ادب با خالق چی هست، بفهمه که ادب با مخلوق چی هست، بفهمه که ادب با پیغمبر چی هست، بفهمه که ادب با ملائکه چی هست، بفهمه که ادب با قرآن چی هست.
آیا کسی که ادب با خالق داشته باشه برای خانم خود اسم الله میخره که در گردنش پرته و او کت زوده تشناب بره؟ آیا جوانی که عظمت قرآن و آیت الکرسی رو میفهمه او رو در گردن خود اویزان میکنه که بره در تشناب و او از پیشش در تشناب خطا بخوره؟ تصور بکنیم امی ادبی که ما با نام الله چه قسم ادب بکنیم، با قرآن چه قسم ادب بکنیم. او کسی که ادب با قرآن و سنت میفهمه آیا تعویض نوشته میکنه سوره را که باز او قرآن در گردن طفل انداخته شد و طفل از پیشش خطا بخوره در تشناب؟ آیا این کار میکنه که تعویض در گردن طفل خود پرته یا در گردن شاخ گو خود اویزان بکنه و او باز به تشناب بفته؟ یک وقت بری که تشناب میبینی یک روز یک میمان خانم آمده بود تعویض و شتکش در کمود افتاد و شتکا ور خطای یزی داشتن که کمود بند میکنن خوره وقتی که زود ورداشتن حالا که باز میکنن که قوطیگه که آینی 4 کنج است و در بین از او کلان یک صفحه زرد چاپ است قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس سوره فاتحه آیت الکرسی دیگه نامهای الله و ای بین قوطیگه تو داده شدگی و در داخل تشناب افتادن. آیا ای بی‌ادبی را در مقابل قرآن عظیم الشان او کسی که جور میکنه او کسی که میفروشه او کسی که در گردن طفل خود اویزان میکنه ارسی از عقیده خبر دارن؟ اگر اینا میفهمیدن که الله عزت داره، کتاب الله عزت داره، پیغمبر الله عزت داره، هیچ وقت کار نمیکنه که به عزتی از اونا تمام شود. پس شرف علم عقیده در همین نقاط است که اولش علم با عزت است. چرا؟ اولش به خاطر از علم بسیار با عزت و با شرف است. نمبر 1 به خاطر ای که معلوماتی درباره ذات، صفات، افعال، عبادت و به شکل خلاصه معلوماتی درباره وحدانیت الله میده. چطور خدا با عزت فکر میکنی که خدای تا نشناسی؟ چطور او دکتر و او انجینیر و او پروفیسور، او محصل، او متعلم، او مدیر، او رئیس، چطور خدا با عزت فکر میکنه در روز قیامت؟ کی با عزت است؟ کسی که خالق میشناسه و یا کسی که خالق نشناخته با بی‌ادبی با خالق برخورد کرده؟ از این خاطر یک شد. دومش به خاطر از این که ضرورت یک انسان به عقیده بلندتر از ضرورت یک انسان به اکسیژن است. دمی اتاق اگر اکسیژن 5 دقیقه نباشه ما شما کل ما هلاک میشیم، از بین میریم. علما میگن که از اکسیژن هم کرده که دمی اتاق عقیده مهمتر است. چرا اگر اکسیژن برداشته شد میمریم، مردیم به قبر میریم، از قبر میبریم ما را به پل به میدان حشر. وقتی که عقیده درست داشتیم القارعه ما القارعه وما ادراك ما القارعه يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. کسی که دفتر اعمالش ثقیل بود و دفتر اعمال کی ثقیل می باشه؟ از کسی که لا اله الا الله با معنا و مفهومش در ترازویش باشه. کسی که لا اله الا الله هم معتقد است، نه که به زبان میگن، در زبانت حمدگو یا در دلت پیدا صنم، ای به باطن کافر و ظاهر مسلمانی چی شد؟ کلمه تو بخوانی که لا نیست اله، هیچ کسی که
ذاتش عبادت شود و قانونش تطبیق شود. الا الله، بغیر از الله. اتمانای کلمه در ترازوی میزانت باشه که بگویی که من بغیر از قانون الله و بغیر از عبادت الله همه را نفی میکنم، فقط قانون و عبادت مخصوص خالق است. این کلمه که با اما تا عقیده در ترازویت مانده شود بازی گرنگ میشه. از این خاطر علما چی میگن؟ میگن حاجت و ضرورت به عقیده حتی از اکسیژن برای یک انسان مهمتر است. سومیش، عقیده چرا عزت زیاد دارن؟ در بعض علوم نجات دنیا هست. طب را طالب قبر میبرن، اما در قبر دکتر که تو کار نداره. وقتی که مردی دکتر میگه الله ببرنش در مرده خانه. انجینیر تا وقتی که زنده هستی برات بلند منزل جور میکنه، روزی که مردی بلند منزل گلمش جمع شد. ژورنالیست تا وقتی که زنده هستی که ازت مصاحبه میکنه، وقتی که مرده بودی میگمش که مرد دوستونش کن. اما عقیده سعادت دنیا و آخرت نصیب. پس در عقیده توحید سعادت دنیا و آخرت است و نجات در دنیا و آخرت است. چه قسم نجات در دنیا است و چه قسم نجات در آخرت است؟ در دنیا از بی‌ادبی نجات پیدا میکنی. هیچ وقت جرأت نمیکنی که در مقابل الله فکایی بگویی. همه کسایی هستن، خصوصا همین کمونستای افغانستان، نامشان خود کم و نیست است، خداوند کمشان هم کنه و نیستشان کنه. کمونیست چرا کمونیست میگه کم میشه انشاءالله و نیست میشه. این کمونیست ها زیادتر فکایی دیدیمشان ما، چون که اتشان زیاد در مجلس هایشان دیدیم، خصوصا در جای زیاد از در افغانستان. همی بدبخت هستن در دنیا به خاطر چی که سر الله فکایی میگن، سر پیغمبر فکایی میگن، رشخند میزنن. انما نحن مستهزئون، ما رشخند میزنیم. یعنی استهزا با مقدسات. ایره کی میگن؟ انسانی که خالق خدا نشناخته باشه. پس در دنیا تو را از این لهو و لعب و گپای اضافی و شنیدن شعرهای احمقانه که علا سنگتراش چطور کرد و گریانای دروغی و یا شعرهایی که مثلا فلانی چطور کرد، از این نجاتت میده. وقتی که میخوانی میگمش که مجلسایی به درد نمیخوره و در آخرت نجات است از عذاب رب العالمین که ملائکه محکم بگیرش و بگوید که تو نسبت دوله بر ما دادی، تو باش که حالا ما تو بیار یک دانه چوب که از خودت دول جور کنی، دنگ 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 از پوست خودت زده بره که نفس ده بکشه. علیها ملائکتون غلاظ شداد لا یعصون الله ما امر. ملائکه غلیظ ده گیری از وقت باز برات معلوم میشه. پس سومین منزلت علم عقیده داری هست که سعادت و نجات دارین دنیا و آخرت داری است. چهارمین منزلت و عظمت عقیده در چی هست؟ قلب انسان با عقیده توحید قلب سالم گفته میشه. الا من اتى الله بقلب سلیم. کدام قلب سالم هست؟ قلبی که بیادت در مقابل خالق باشه، یا قلبی که خالق خدا بشناسه، ملائکه را بشناسه، کتابهای آسمانی را بشناسه، صحابه کرام سبحان الله بشناسه، عظمت و عزت صحابه کرام بشناسه. و وقتی که اینا را شناخت محبت قلبی با اینا داشته باشه، باز اونو هست که قلب سلیم داره. پس عقیده عظمتش دایی است که قلبم از امراض کفر، نفاق، جهالت نجات میده. و در روز قیامت کسی نجات پیدا میکنه که قلب سالم داشته باشه. قلبش از چی سالم باشه؟ از مرداری ها و کثافت های کفر.
از مرداری و کثافت شرک، از مرداری و کثافت و ویروس ها و میکروب های منافقت، از کثافت و میکروب ها و ویروس های احزاب شیطانی و شیطان پرستی، از یا قلبت پاک میشه. قلبت با قالبت به خالق تسلیم میشه. یعنی قلب سلیم است. و قرآن میگم، گپ من نیست، قرآن میگه که در روز آخرت نجات نصیب کی هست؟ الا من اتى الله بقلب سلیم. فقط مستثنا کسی است که با قلب سالم در روز قیامت در مقابل خالق متعال استاد شد. ذره از کفر در قلبش نباشه، ذره از شرک در قلبش نباشه، هیچ وقت به زیارت سجده نکرده، هیچ وقت به قبر محمد صلی الله علیه و سلم سجده نکرده، به مدینه منوره رفته لکن به قبر صحابه سجده و رکوع نکرده، به قبر پیغمبر قلب سلیمش اجازه نمیده که سجده بکنه، هیچ وقت در مقابل پیر خود پایایش ماچ نمیکنه، هیچ وقت نیازی نداره که به یک مخلوق خود ذلیل بسازه. کلی کارا رو چی میکنه؟ قلب سلیم میکنه. وقتی که خالق شناختی نیازی نداری که به بارگاه مخلوق خود ذلیل بسازی. خالق که از شارگ گردن برات نزدیکتر است، از 70 مادر برات مهربانتر است، مجیب است، دعایت میشنوه، مهربان است، رحمان است، رحیم است، مجیب است، قریب است. وقتی که کل زیر شناختی قلب تو سلامتی پیدا میکنه، سالم میشه. این صفات خالق تمام میکروب ها را از قلب تو پاک میکنه. پس شرک در قلبت نیست. وقتی که شرک نبود هیچ وقت نمیگی که ما والا پیروی از پدرای میکنم. چرا؟ والا ما به دین پدرای خود هستیم. دین پدرایت خاطش پرستی بود جان کاکایش. اصلا پدر ما و شما افغان ها خود که اگر خوب پیش بریم، پدر کلان خمو پیش است که از اول شروع میشه، از زمان جمشید شروع کنیم و از زمان از اونا که شروع بکنیم، پدر کلانای ما و شما خو اینمی آتش پرستای نوروزی بودن که عیدشان عید نوروز بود، عبادتشان هم آتش بود. و این تاریخ هم میگه. شما بفرمایید دانشمندای متخصص پرسان کنین قبل از اسلام در افغانستان چی بود؟ این بوت بامیان خو بابا کلان ما و تو جور کرده بود، کسی دیگه خواست خارج نامده بود جور نکرده بود. آتش پرستا خو پدر کلانای ما و تو بود. پس فرهنگ اصیل ما فرهنگ آتش پرستی هست. لکن این فرهنگ آتش پرستی را مسلمان بودن و قرآن بودن و ایمان داشتن ما با قرآن تایید میکنن؟ نخیر. قرآن گفت فرهنگ جاهلیت هم 360 بت مجسمه تاریخی خود ساخته بودن و در اونجا 4 اطراف کعبه شریف مانده بودن. لکن وقتی که اونا گفتن که لا اله، با گفتن لا اله ابو لهب میفهمید چی گفت برای ابو جهل؟ گفت یک گپ خطرناکی را محمد صلی الله علیه و سلم میگه. چی میگم؟ گفت 360 بت نفیه میکنم. میگه بشکنانه. ما بت بامیان یک دانه بت 14 سال پیش شکست، تابال فاتحهش خلاص نمیشه در افغانستان. لکن پیغمبر و صحابه 360 بت بامیان در اطراف کعبه تکه تکه کردن. لکن در یک روز گلمش جمع شد. چرا؟ الا من اتى الله بقلب سلیم. وقتی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در مسجد نبوی برای اینا توحید تشریح میکرد، قلب از اینا از محبت بتها پاک شد. وقتی که قلب به خالق ارتباط گرفت باز مخلوق نفیه میکنه. وقتی که مخلوق نفیه شد قلب به خالق ارتباط گرفت باز یک ساعت 360 بت از بین رفت، کس در قصه شد نشد. از این خاطر پنجمین دلیل ما گفتیم چی است؟ که پنجمین علت که عقیده را اشرف علوم میسازه که معانی بزرگ در قلب جای میگیره. کدام معانی؟ نشته کنیم. پنجمیش معانی بزرگ محبت،
خوف، عظمت، تصدیق، ادب، این معانی در قلب انسان جای میگیره. محبت چطور؟ چه قسم محبت پیدا میشه؟ آن کس که تو را شناخت جان را چی کند؟ سکن محبت. آن کس که تو را شناخت جان را چی کند؟ فرزند و عیال و خانمان را چی کند؟ دیوانه کنی هر دو جهانش بخشی، بگه هر دو دنیا را برش میدی. دیوانه تو هر دو جهان را چی کند؟ اینجا در قرآن چی میگه؟ الله سبحانه و تعالی میگه که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و من الناس من یتخذ من دون الله اندادا. بعضی از مردمان کسانی هستند که بغیر از الله شریک میگیرن، و الله شریک میگیرن، پیغمبر شریک میگیره. بعضی هم مثل نصرانی ها، مثل بت پرستا که ابراهیم علیه السلام و اسماعیل علیه السلام مجسمه جور کرده بودن. بعضی ها اولادای پیغمبر شریک خدا میسازن، بعضی کسا اولیاء الله را شریک خدا میسازن، بعضی ها حیوانات العیاذ بالله شریک میسازن. میگه و من الناس من یتخذ من دون الله اندادا یحبونهم كحب الله. اینقدر با هم رایز و محبت میکنن که مثل که یک مسلمان با الله محبت می داشته باشه. باز میگه والذین آمنوا، اما کسانی که ایمان دارن اشد حبا لله، محبت بسیار قوی با الله دارن. این محبت قوی با الله از کدام طریق بر تو پیدا میشه؟ وقتی که تو الله را نشناسی. الله را از چی میشناسی؟ عقیده قرآن و سنت معرفی میکنه برای تو ذات خالقه، صفات خالقه. و وقتی که کس را زیاد شناختی، به اندازه شناخت زیاد محبت زیاد پیدا میشه. از کلگی که زیادتر مادرت میشناسی، چرا که مادرت از روزی که تولد شدی میشناسی تا باله. پدرت یک در رقبات میشناسی. این حال با مادر خود انسان زیاد محبت داره، مادر از زیاد میشناسه. پدر باز از مادر پدر از زیاد دوست داره، پدر میشناسه. باز اما تو آهسته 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 دیگر آره. اما اگر یک مسلمان خالق خود خوب بشناسه، که او خالق از چه وقت میشناسیم؟ از کدام روز؟ الستو بربکم، از روزی که هنوز ما و شما در عالم ارواح بودیم. پس اگر با اونمو عالم ارواح دمو خط حرکت بکنیم، خالق خود درست بشناسیم، باز والذین آمنوا اشد حبا لله باز بر ما پیدا میشه. خوف الله پیدا میشه، چون قلب انسان در بین چی میباشه؟ قلب مؤمن در خوف و رجا. قلبی که آری از خوف و رجا بود. بعضی کسا ببینین خوف و رجا چی رو میگن؟ خوفی است که تو از عدالت خالق متعال در حذر باشی. اگه من مال کس را بخورم، در روز قیامت الله به اساس عدالتش مرا محاسبه میکنه. ما که نمازهای ما قضا کردیم و اون نفر که همیشه 5 وقت نماز خوانده، آیا ما وضو سرنوشتم یکی خواد بود؟ عدالت الهی تقاضا میکنه که کسی که نمازهای خدا 5 وقت در جماعت خوانده و این کسی که جماعت نخوانده، او وزی که در پیشتر در جنت بره. تو هم برو یک چند روز در پل صراط یک چند ماه تیر کن، در توقیف یک چند وقت باش. عدالت میره تقاضا میکنه. و کسی که در مقابل دشمنای اسلام می جنگه و 72 ساعت خواب نداره و تو 72 ساعت است که موسیقی میشنوی، باز تو هم امیدوار از یکی که در جنت بری او هم بره؟ نه. فضل الله المجاهدین علی القاعدین. مجاهد و کسی که در زیر ضربات دشمنای اسلام لحظه به لحظه گوشتش سیاه میگرده، استخوانش به درد میه، در جبهات است، او با یادمی که قشیشته قاید است و چکر میزنه و خنده میکنه و هنوز عدالت الله تقاضا اجرا میکنه. پس قلب مسلمان در خوف میباشه از عدالت الهی و با امید میباشه بر رحمت الهی. پس اگر قلب در بین خوف و رجا بود، فکرت، عملت،
تعادل ایجاد میشه در فکر و عمل. هم عبادت میکنی، هم از سرنوشت خراب عاقبت میترسی. یگان تو میگه نه برو هر کار که میکنی الله لک بخش است. خب ببین افراد در امیدواری. از این خاطر عمر رضی الله تعالی عنه چی میگفت؟ عمر رضی الله تعالی عنه میگفت که اگر در روز قیامت صدا شود که تمام مخلوقات در جنت برن و یک نفر در دوزخ برن، میگم من میترسم یک نفر دوزخی من نباشم، این خوف میدم. و گفت اگر صدا شود که کلگی در دوزخ بره یک نفر در جنت بره، من امیدوار هستم ام یک نفر جنتی مباشم. امید به رحمت الهی و خوف از عذاب الهی. اینا میگن قلب است که در بین چی قرار داره؟ خوف و رجا. خوف ترس میگن، رجا امیدواری رو میگن. پس تمام این معانی محبت، خوف، عظمت خالق، تصدیق به قوانین الهی، ادب با مقدسات از چی پیدا میشه؟ از عقیده پیدا میشه. از این خاطر استاد عقیده هم با عظمت ترین استاد از بنزد الله، چون رسول الله صلی الله علیه و سلم استاد عقیده بود، با عظمت ترین شخص در جهان بشریت بود. شاگرد عقیده هم صحابه کرام بودن، با عظمت ترین شاگردا بودن. و مکتب عقیده مکتب نبوت بود، این هم با عظمت ترین مکتب بود. و پوهنتونی که رسول الله صلی الله علیه و سلم تأسیس کرد بزرگترین با عظمت ترین پوهنتون بود، چون پوهنتونی بود با اساس عقیده تأسیس شده بود. مسجدی که پیغمبر صلی الله علیه و سلم با اساس تقوا و عقیده گذاشته بود، مسجد النبوی، با عظمت ترین مساجد هستند. و به این شکل حکومتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم تأسیس کرد حکومتی بود با اساس زیر بنایش توحید بود، عقیده بود، یکتاپرستی بود، بهترین حکومت ها بود. از این خاطر اگر ما میخوایم استاد ما در خط رسول بره، او هم عظمت و عزت پیدا میکنه. شاگرد ما که در خط صحابه کرام برن، عزت و عظمت پیدا میکنه. مسجد ما مگر مسجد نبوی وارد شد و حکومت ما مگر حکومت رسول الله وارد شد، عزت پیدا میکنه. ششمی علتی که عقیده بسیار عظمت دارن است که قوت عقیده سبب قوت عمل میگردد. قوت عقیده سبب قوت عمل میگردد. چی معنا قوت عقیده سبب قوت عمل میگردد؟ معنایش چی است؟ این فرمول است. کلش فرمول هاست که یک یک بر شما بیان میشه و هر فرمول باید نوشته شود و حفظ شود و در حافظه سپرده شود و بعد دیگه دوستا باید برسانیم. غیر از او قوت عقیده سبب قوت عمل میگردد. یک فرمول اعتقادی. خب معنایش چی است؟ معنایش چی است که کسی که عقیده قوی داشته باشه عملش تقوایش قوی هست. چرا؟ اون نفر آماده هست که به خاطر الله خون خدا بریزانه و ما تو آماده نیستیم. حتما مشکل در عقیده داریم. چرا او صحابی خانمش تیار نه و عروسی کردن نکاح کرده، یا عروسی نکردن نکاح نکردن، نه و کالا میخره که میره آل شب نکاح ازی هست. او اونمون لحظه و شب نکاح خدا ترک میکنه، میره که پیغمبر خدا و شهید میشه. چرا او عقیده داشت؟ سکنین او به این عقیده بود که اگر من دمی شب نکاح خود شهید میشم، آل یک خانم را امرایش نکاح میکنم که حیض داره، نفاس داره. خاطر برازو میگه شهادت یک لذت بود از رفتن با تو جای. او قوت عقیده سبب قوت عمل میشه. یک صحابی میگه که رسول الله صلی الله علیه و آله خرما را ما بخورم. رسول الله صلی الله علیه و آله میگه که تو اگر شهید شوی از این که خرمای مدینه منوره را عجوا میگفتن که بسیار میگفتن خرمای بسیار زیبا و خوبش بود و کسی که صبحانه 7 دانه از او بخوره از سحر و از زهر و گپا نجات پیدا میکنه. اینال
چطور اما خرمای زیبا رو این صحابی ترک میکنه؟ به خاطر که عقیده داشت که اگر من در راه الله شهید میشم خرمایی رو میخورم که باز او لذتش از این لذت ازی کده بسیار زیاد است. پس انسانی که عقیده قوی داشت میفهمه که در اسلام نقص نیست. والله میفهمه که در بندیگری نقص نیست. حالا ما تو نقص کردیم یا کسایی که بندیست؟ ما تو نقص کردیم. او کسی که بندیست خدا نقص نیست. ما تو که مثلا خوب آمد و خدا کریم چرب میکنیم و او قمچین میخورن، ما تو نقص کردیم یا او نقص کرده؟ او نقص نکرده. چون او هر قمچینش دلیل است پیش الله که به خاطر کلمه توحید رد خورده. وجود ازی در روز قیامت بر شهادت میده که یا الله اینمی قسمت وجود ما به خاطر تو آسیب دید توسط دشمنای اسلام. پس قوت ایمان انسان قوت عمل میبخشه. مجاهد تا که ایمان خود قوی نسازه در جهاد رفتن نمیتونه. جوان بر خود 200 قسم دلیل جور میکنه، برای بیغیرتی خود دلیل جور میکنه، از قرآن دلیل پیدا میکنه. اما اگر با عقیده قرآن خواندی باز او دیگه چیز برای تو درس میده. اینی از منفعت عقیده که عقیده قوی داشتی قرآن هم صحیح خوانده میتونی. عقیده ضعیف داشتی اما قرآن هم غلط تفسیر میکنی مثل علمای بنی اسرائیل. عقیده قوی تو را از حرام نگاه میکنه. چرا رشوت میخوریم؟ عقیده ما ضعیف است. چرا سود میخوریم؟ عقیده ما ضعیف است. اگر سود نخورم، اگر رشوت نخورم تباه میشم. اولادای غذای خود چطور کنم؟ اگر این عقیده داشته باشه که الله رزاق است، ذو القوه است، متین است، آیا در بین بحر پر از اون ماهی غذا نمیرساند؟ خانه ما یک وقت بغل کو بود در افغانان زنگان بود بیا بچیم سعی کنیم. چی رو سعی کنیم؟ ما سنگ از شکستان دیم، در بین سنگ کرم است و در بین دانه کرمکی که در بین سنگ است برگ است. سنگ هم بسته است. برای کرمک در داخل سنگ غذا میرسه. برای حیوانات در سرای کو خشک غذا میرسه. آیا الله چون بر ترس نمیرسانند؟ چون عقیده ندارن. عقیده است، ضعف عقیده است که آدم به غلامی میکشاند. ملایی که عقیده نداره گپ زدن نمیتونن. اگر عقیده قوی داشتی غیرت هم پیدا میکنی، شهامت هم پیدا میکنی. برای قاتل گفته میتونی قاتل هستی، برای جنایتکار گفته میتونی که تو خودت جنایتکار هستی، برای امریکایی در پیشروش میگی که تو تروریست هستی. چون عقیدت قوی است. اگر کشته شوی نقص کردی نه خدایا به خاطر ازی که دشمنت را بد میدیدم مرا کشت، الله برات عزت میده. پس چرا نماز نمیخوانیم؟ ضعف عقیده است. چرا عروسی اسلامی نمیکنیم؟ ضعف عقیده است. چرا محبت مخلوق نسبت محبت خالق بیش ما زیاد است؟ محبت خالق که در قلبت بود کل دنیا خفه شود، کل دنیا خفه شود، لکن الله خفه نشد. نمازت، روزیت، حجت، زکاتت، جهادت، عبادتت، دعوتت چرا از جیبت پیسه نمیبرای؟ عقیدت ضعیف. چرا به خاطر اسلام مصرف نمیکنی؟ عقیدت ضعیف. چون میفهمی که این پسه یک کس را پرسان گفت کدامش خوشبخت است؟ عقیده که خوبی شد. 1000 روپیه در مسجد گفت فلانی مدرسه است، 1000 روپیه از جیب دادی به مدرسه. اینجا خوشحال زیاد میباشی؟ سعی کن عقیدت حساب کن. یا در راه مسجد میرفتی یک کس آمد که فهمی به 1000 بخشش در جیب تیره پرت کن. او 1000 که تو در مسجد به خاطر مدارس دادی دایی زیاد خوشحال هستی؟ و یا او 1000 دیگه که برات دادن که بگی مصرف کن. او اگر اولیش خوشحال شدی عقیدت قوی است. چرا؟
به خاطر که او رو بگیری در مسجد دادی و در مدرسه دادی، ای در روز قیامت یک روزه که 50,000 سال است به دردت میخورن. و ای هزاری که حال بر تو کس داده ایره که تو فروشگاه بری وقت کلش مصرف شده، 2 ساعت هم پیشت نمیمانه. پس کی عروسی اسلامی میکنه در جوانا؟ کی نماز 5 وقت در جماعت میرن؟ کدام جوانا در صف جهاد قرار دارن؟ کدام جوانا از حرام خدا نگاه میکنن؟ کدام کسایی هستن که رشوت نمیخورن؟ کدام جوانایی هستن که 24 ساعت عمر خدا در دعوت اسلام وقف کردن؟ کدام جوانایی هستن که زحمت زیاد میکشن تا که بتانن به اسلام خدمت بکنن؟ کی هست وقت خدا، انرژی خدا و مال خدا در راه اسلام قربان میکنه، مصرف میکنه؟ کسی که عقیده قوی داشته باشه. اما اگر عقیده قوی نداشتی باز هیچ کارا رو کردن نمیتونی. از این خاطر کس را نگو که عروسی اسلامی بکن. من هیچ کس را نمیگم، کس را میگم که عقیدهش جور شده باشه. او باز نمیگم، من نمیگم، خودش میگه ما عروسی خود اسلامی میکنم، خودش میگه من 5 وقت با نماز میگم. کس نگو که ریش تکل نکو، ریش بان. عقیدهش که قوی شد، فهمید که چهره ریش داره پیغمبر خدا دوست داره، الله دوست داره، ولو که بسیار ما بعد قواره معلوم شد. لکن آنچه که الله دوست داره، چون من محبت با الله دارم. هفتمی فرمولش است که چرا منزلت عقیده عالی است. هفتمی چی است که فهم عقیده سبب تقویت در تصمیم گیری ها میشه. هر تصمیمی که در زندگیت میگیری که حلال بخورم، حرام بخورم، جایز باشه، ناجایز باشه، کجا برم، چی کنم، چی نکنم، این تصمیم گیری کلش تعلق میگیره به عقیده. عقیدت ضعیف بود، تصمیمت ضعیف است. عقیدت قوی بود، تصمیمت قوی است. هشتمیش منزلت عقیده در چی هست که فهم عقیده نجات از افکار و اندیشه های شیطانی است. چرا امروز مردم کمونیست میشن؟ مشکل عقیده دارن. چرا دموکرات میشن؟ مشکل عقیده دارن. چرا شیطان پرست میشن؟ مشکل عقیده دارن. چرا نصرانی میشن؟ عقیده توحید نمیفهمن. امیال دمی احزاب نشنالیستی آل فلانی قوم پرست است، پشتون قوم پرست است، تاجیک قوم پرست است، ازاری قوم پرست است، ازبک قوم پرست است، عرب قوم پرست است، عجم قوم پرست است. چرا قوم پرستی میکنیم؟ به خاطر که ان اکرمکم عند الله اتقاکم معنیش نمیفهمیم. عقیده ما عقیده قرآنی نیست، از این خاطر قوم پرست هستیم. چرا کمونیست میشه؟ به خاطر از اینکه عقیده را نمیفهمه. اگر عقیده را فهمید، پس از این خاطر میگه که فهم عقیده نجات از افکار و اندیشه های شیطانی است. این فرمول است. یک روز رسول اکرم صلی الله علیه و آله یک خط کشید در روی زمین. یک خط کشید. این خطی که کشید گفت اینی راه راست است. و در اطراف از این خطکای خرد دیگه کشید. راست چپ، راست چپ، راست چپ. دیگه خط کشیده رفت. صحابه آمدن این نقشه‌ای که پیغمبر کشیده در روی زمین اینو مطالعه میکردن. سعی کنین رسول اکرم در روی زمین خط کشید. یک خط راست کشید، باز طرف راست یک خط چپش، این طرفش، این طرفش، این طرفش. رسول اکرم صلی الله علیه و آله گفت که اینی خط مستقیم است، صراط المستقیم است. و اینی راههای کوچک است، این طرف راههای دیگه است که منحنی شده به طرف چپ و یا به طرف راست، یا به طرف راست منحنی شده به طرف چپ. این خطایی است که راههای دیگه هست غیر از راه توحید، راه اسلام. فقط در سر هر راه یک ابلیس شیشته، یک شاگرد ابلیس. اگر برای به این راه مستقیم چی رفته میتونه؟ پس از این راه ها کسی که عقیده قوی داشته باشه، این طرفش کش کرد کل دنیا نشنالیست شوه، من اعلان میکنم که من نشنالیست نمیشم. کل دنیا، کل افغانستان حزب قومی جور کنن، ما از کل احزاب قومی کافر هستم. و ما یکفر بالطاغوت، کلش قبول. کل افغانستان اعلان کنه که ما دموکراسی را قبول داریم، ما میگیم که دموکراسی حکم طاغوت است، ما قبول نداریم. اسلام قانون ماست.
اگر اسلام که دموکراسی بلندتر از پیش تو، مشکل عقیده داری، بیا یک چند وقت در کورس عقیده بخوان که عقیده تا جور کن، باز میفهمی که عزت در اسلام است، عظمت در اسلام است. الله سبحانه و تعالی کل ما و شما را توفیق نصیب بکنه که عقیده اسلام یاد بگیریم، در درس عقیده بشینیم و الله برادر مسئولیتانی است که این درس ها را به فامیلتان، به دوستایتان برسانید. در غیر از او در روز قیامت مسئول هستیم، یا خود ما مستقیما برسانیم و یا غیر مستقیم از طریق CD و کاستی گپا برسانیم.